بلم نیستر. که اینکه تو خانواده‌های رشتی برخلاف بقیه استانا زنها قدرت زیادی دارن. غذای محلیشو خیلی مثلا نمیتونی هر جایی پیدا کنی. سلام، امروز اومدیم با مردم خونگرم رشت در مورد ویژگی‌های رشت مصاحبه کنیم. بریم ببینیم چه خبره. خودتون رو معرفی می‌کنی؟ راسین هستم، 19 ساله. ساکن رشت هستی؟ بله. رشتی بودنتون افتخار می‌کنی؟ خب نمیشه به رشت افتخار نکرد با وجود این همه افتخارهایی که چه از گذشته چه تا الان هستش، مخصوصا با مردمی که الان وجود دارن. از نظر شما رشت چه ویژگی‌هایی داره؟ خب یکی اینکه من رشت رو به خاطر همین آب و هوای بارونیش دوست دارم. دو اینکه خب فرهنگش خیلی بالاه، مخصوصا مردمانش، چه تو طبقه بالا چه تو طبقه پایین. معمولا رشت چه تو عرصه زنان چه عرصه مردان معمولا همیشه در حال پیشرفت بوده، با بقیه استانا هم با باقی استانا معمولا فرق زیادی داشت. اگه یه ویژگی بارز از رشت رو که خیلی دوست دارین بهتون بگیم که به ما بگین، کدوم ویژگیش هست؟ یکی اینکه تو خانواده‌های رشتی برخلاف بقیه استانا زنها قدرت زیادی دارن. معمولا توی باقی استان‌ها ما اینو مشاهده نمی‌کنیم. معمولا همه جا هم بهش اشاره شده، هم با توجه به فرهنگش و به فرهنگ خانواده‌داریش بخوایم اشاره کنیم. معمولا زنها قدرت زیادی دارن. معمولا زنها یه کاری هن، چه تو طبقه مثلا روستایی، توی اطراف رشت، توی اطراف حتی استان گیلان. معمولا خب یه سری حرف زشتی در مورد رشت میزنن، یا اینجوریان اونجوریان، غیرتش رو زیر سوال میبرن. ولی به نظر من یکی از ویژگی بارز این که رشت رو خیلی دوست دارم و برام مهمه این که زنها قدرت زیادی دارن. معمولا تمامی اتفاقایی که داخل خانواده، داخل کل اون اقوام میفته زیر نظر زنها هست و زنها قدرت اینو دارن که در مورد هر چیزی نظر بدن. باریکلا. نه باریکلا. اگه باید تا آخر عمرتون توی یه شهر زندگی کنین، اون چه شهریه؟ مشخصه دیگه رشت. اگه دوست داشتین میتونین یه جمله گیلکی رشتی به مخاطبانمون بگین. گیلکیم که زیاد خوب نیست، ولی خب من قربان تمام زکان رشتم. خودتون رو معرفی میکنین؟ سید مریم رازی، بسیار عالی. ساکن رشت هستی؟ رشت. به رشتی بودنتون افتخار میکنی؟ بله، چرا نکنم. ویژگی های رشت رو اگه بخوایم که بهمون بگین چیا هستن؟ ویژگی رشت بیشتر آب و هواشه که خیلی دوست دارم، مخصوصا این 4 فصل که خیلی مثلا آفتابی بودنشو خیلی دوست دارم بیشتر، ولی خب از بارونم خوشم میاد، هر از گاهی بارون بیاد. غذای محلیشه که غذای محلیشو خیلی مثلا نمیتونی هر جایی پیدا کنی. غذای سنتی مخصوصا عاشق غذای سنتیشم و خودمم خیلی خوب درست میکنم. حالا حرف غذای محلی شد، کدوم یکی از غذای محلی رو بیشتر دوست دارین و اینکه کدوم یکی رو بهتر درست میکنین؟ غذای محلیشو همشو خوب درست میکنم و همش هم دوست دارم. منتها بینشون مثلا این باقالی خورشت محلیمون رو مخصوصا باقالی ترش رو خیلی دوست دارم. میرزا قاسمی، سیر قله‌ای، اینو خیلی دوست دارم. گوجه خورشتش هم دوست دارم. گوجه خورشتش هم خیلی خوشمزه است. البته خودم نمیدونم، شاید خودم خیلی خوشمزه درست میکنم. باریکلا. اگه بخواین تا آخر عمرتون توی یه شهر زندگی کنین، اون کجا؟ توی یه شهر همین رشت، ولی دوست دارم جای دیگرم ببینم، نه که فقط مثلا حالا اکتفا کنم به یه جای یا یه استان و یه شهر. اگه دوست دارین یه جمله کوتاه گیلکی به مخاطبمون بگین. چشم، حتما. از اینکه با ما دیگه ما رو خیلی خوشحال می‌کنی و من خیلی خوشحالم از اینکه با شما مصاحبه گذاشتم. خیلی دوست دارم و دوست دارم مثلا جوانان مثلا خیلی ترقی بکنی، خیلی بشه، مخصوصا خانومان. عاشقم که خانومان خودشان برای خودشان اصلا متکی به خودشان ببید، به هیچکی وابسته نبید، خودشان رشد بکنی و من اعتقاد بهش دارم و دلم حتما موفق میده. میتونین خودتون رو معرفی کنین؟ من مارال هستم. ساکن رشت هستی؟ بله، ساکن رشت هستم. شما به رشتی بودنتون افتخار میکنین؟ من اصالتا رشتی نیستم ولی خیلی رشت رو دوست دارم و رشتی ها رو، به خاطر همین هم زندگی تو رشت انتخاب کردم. از نظر شما رشت به چه چیزایی معروفه؟ به خونگرمی،
به شهرداری، به غذای خوشمزهش، همین چیزا، بارون قشنگش. یه ویژگی بارز رشت که از همه بیشتر دوست داری رو میتونین بهمون بگین؟ اینکه خیلی شهر زنده‌ایه. معمولا خیابوناش همیشه شلوغه، آدمای خیلی خوبی برخورد میکنی تو خیابون. غذاهای رشتی رو دوست دارین کدومش رو از همه بیشتر دوست دارین؟ میرزا قاسمی. اگه باید تا آخر عمرتون توی یه شهر زندگی کنین، اون کدوم شهره؟ همین رشت رو انتخاب میکنم. اگه دوست دارین یه جمله کوتاه رشتی به مخاطبمون بگید. بلم این سر. عالی بود، دستتون در نکنه. مرسی.